یه روز دیگه با من در تور گردشگری ترکیه یونان. خب بالاخره رسیدیم به شهر آفرودیسیاس. گفتم از اینجا یه دونه ویدیو بگیرم که این حوض آبیار نشون بدم. درود بر شما، صبحتون بخیر باشه. امروز هم روز آخرمونه که توی ترکیه هستیم و هنوز یه چند تا جای اصلی مونده، هم نرفتیم اونا رو ببینیم و قراره امروز اونا رو ببینیم و احتمالاً شب بریم به سمت ازمیر، یه هتل تو ازمیر میمونیم که فردا از اونجا بتونیم پرواز کنیم برگردیم به آلمان. حالا با هم باشید تا برنامه امروز هم ببینیم. خب یه بار دیگه صبحتون بخیر. اولین جایی که امروز اومدیم ببینیم معبد آرتمیسه، ولی البته بقایای معبد آرتمیس، چون فقط یه دونه ستون از 120 ستون اینجا باقی مونده. یه مساحتی به اندازه تقریبا یه زمین فوتبال داشته کم و بیش و اینکه 8 قرن قبل از میلاد مسیح ساخته شده و چندین بار خراب شده. توی یکی از این بارها یه از این آدمایی که دنبال جلب توجه می‌گردن، از این اتنشن سیکرها، اومده بوده اینجا رو آتیش زده بوده که اسمش تو تاریخ ثبت شه و منم اسمش رو تو ویدیو نمیگم که حداقل بین مخاطبای من پخش شه. و اینکه دیگه دوباره میان بازسازیش میکنن طبق بقیه داستانا، زلزله میاد و این داستانا، ولی کن که اینجا تو چندین بار که خراب میشه، یکی از اون باراشو گوتا خراب میکنن و بعدش هم که به خاطر گسترش مسیحیت دیگه بازسازیش نمیکنن. اینجا حالا نه تنها یه معبد بوده بلکه یه بانک هم بوده، یه بانک باستانی، به خاطر که حالا مردم نظراشون رو میآوردن میدادن، پول بوده، طلا بوده، اینا یه سیستم بانکی هم برای خودش داشته اون موقع. اون بالای ستون هم پرنده اومدن لونه کردن، آشناش دیده میشه. حالا اونا اون بالا لونه‌هاشون بالاست. یه داستان دیگه هم داشته این آرتمیس با آرتمیس یونانی یه تفاوتی داشته. اون آرتمیس شکاره، ولی اینجا برای باروری هم هستش. اعتقاد داشتن برای باروری هم بوده و اینکه حالا توی سری از نماداش نقشای برجسته داشته که میگفتن که بیانگر سینه است یا تخمدانه که نشونه باروریه. شکلش این شکلی بوده اون موقع. با اینکه واقعا اینجا یه تل خاکی مونده از اون همه شکوه و عظمتی که اون موقع داشته، ولی جزء عجایب هفتگانه باستان هستش و این ستون فکر می‌کنم خودشون اومدن همینجوری، یعنی بعدن اومدن، حالا فکر کنم که مطمئنم اومدن همینجوری رو هم گذاشتن لااقل یه ستونی رو اینجا داشته باشه، همش سنگای رو زمین افتاده نباشه، چون بعضی از این اصلا ما هم نمیخونه سنگاش. این سگ عزیزم داره اینجا باستان شناسی انجام میده، احتمالاً داره دنبال چیزی میگرده اون پایینا. بریم گمشیم، مزاحم نشیم. الان اومدیم سراغ مجسمه مریم مقدس. این مجسمه رو تو قرن 19 یه سری از جماعت مسیحی اینو هدیه میدن به اینجا و اینکه این مجسمه تو محوطه خونه مریم مقدسه، مال همین منطقه بوده، مال همینجا در نزدیکای شهر افسیس و اینکه این مجسمه قدمت طولانی نداره، در قرن 19 مال زمانهای قدیم، 1000 سال پیش، 2000 سال پیش نیستش. بریم سراغ مکان بعدی. خب حالا رسیدیم به تپه آیسوس در شهر سلجوق که این بالای تپه است. الان اومدیم اینجا مثل خود تاریخ میمونه، به خاطر که تو همه دوران بوده، دوران یونانیا، دوران رومیا، دوران بیزانسا و بعدش هم دوران اسلامی که سلجوقی اومدن گرفتن اینجا رو. و عرضم به خدمتتون که حالا میریم جای مختلفش هم ببینیم. یه توضیح دیگه راجبش بدم که اینجا بوده، اون افسوس هم بوده، ولی بعدن کم کم به مرور زمان به علت یه سری اتفاقایی که در افسوس میفته اونجا رونقش از دست میده و خالی از سکنه میشه و اینجا شلوغ‌تر میشه و بعدش هم این که دوران سلجوقیان میان دورش رو دیوار میکشن و قلعه رو میسازن و اینا. و یکی از داستانایی که باعث از رونق افتادن افسوس میشه این بوده که بر اثر رسوبات رودخونه‌ای و تغییرات جغرافیایی این از دریا فاصله بگیره تا چند قرنی که این اتفاقات میفته و از رونق میفته و بعدم خالی از سکنه میشه. و یه دلیل دیگه اینجا تو بورس بوده این بوده که اینجا یکی از حواریون مسیح
آرامگاهش اینجاست. یوحنای رسول آرامگاهش اینجاست. اون میگن اطراف شهر افسوس بوده و بعدن هم همینجا خاکش میکنن. حالا میریم جلوتر و راجبونم بهتون توضیح میدم. این قطر این دیوارا رو میبینید چقدر قطوره. میخوام بهتون نشون بدم متوجه قطرش بشید و همچنان ادامه داره. و اینکه اینجا تنها یه قلعه نبوده، یعنی بعد از سقوط افسوس اینجا در واقع کنترل منطقه رو داشته، مشرف منطقه بوده، تمام منطقه رو کنترل می‌کرد. یه معماری آشنا رو میشه اینجا حس کرد، یه معماری که آدم باش مطمئنه یه ارتباطی داره، یه داستانی داره باش. و چقدر خوشگله این شهر. این موزه کاری یونانی رومی اینجا هم باز دوباره مشخصه. قشنگ از این بالا یه اشراف کامل رو منطقه هستش. بریم از بالاتر ببینیم. حالا من میکروفون زدم امیدوارم که این صدای باد اذیت نکنه. ببینیم چه جوریه داخله. الان از این بالا یه نمای بهتر رو میبینید. از این مسیر باید بریم داخل که وارد قلعه بشیم. حالا این برداشته باشید. بریم بالا که بریم تو. الان ما اومدیم رو بالاترین نقطه این تپه که قلعه اینجاست. اینجا نمیدونم چی بوده، ولی اینجا که آب جمع شده. آب انبار که نمیتونه باشه، ولی خب شاید هم آب انبار بوده، ولی با این قطر نمیدونم. اینجاست که آدم اون تورگایده رو لازم داره. آره فکر کنم اینجا آب انبار باشه. توجه به این شاله ها و رودکیایی که داره احتمالاً آب انبار. بریم که بریم سمت پایین دوباره. اینجاها دور این قلعه احتمالاً اینجا جای نگهبانا بوده. پله میخوره میره بالا. اونجا فکر میکنم مقبره یوحنای رسول. اینجا کلیسای سنت یوحنسه یا همون یوحنای رسول که اول قبرش یه حالت قبر معمولی بوده، بعد یه کلیسای کوچیک بوده و بعداً میان یه کلیسای به شکل صلیب میسازن که همینه، همین که اینجاست. ویدیوشو گرفتم الان ماکتش نشون دادم. همین کلیسای سنت یوحنسه یا یوحنای رسول. مقبره یوحنای رسول اونجاست. بریم ببینیم. این همون قلعه هست که ما رفتیم بالا و اون ساختمون اولی که رفتیم توش و این همون که بهتون گفتم مطمئناً آب انباره و این هم ساختمون اینجاست که خراب شده. نشونتون دادم گفتم یه کلیسا میسازن به شکل صلیب و اینم آرامگاه سنت یوحنسه. الان نشونتون بدم این کجا میشه دقیقاً. این دقیقاً همینجاست. این هم محوطه پایین همون کلیسایی که به شکل صلیب بوده. واسه رفتن به اونجا باید از محوطه این تپه و قلعه خارج میشدیم و بعد بریم به سمت اونجا. یکم من از همسفران بگم واقعا آدمای خوبی هست. مهربون هوا رو دارن کلا. من امروز صبح حالا خوب نبود نرفتم صبحونه بخورم. موقع که اومدم پای اتوبوس که بریم همه دونه حالت چطوره، بهتری، فلان، خوبی. البته من تا اونجایی که حدسن بر بیاد هر کدومشون کاری داشت انجام میدادم. مثلا گوشی که اینترنتش بسته میشد واسه انجام میدادم، مشکل اینترنتی داشتن حل میکردم. خلاصه هوای هم دیگر داشتیم، ولی واقعا آدمای خوبیه. اینکه نمیدونم مثلا بذارن من قشنگ ویدیومو بگیرم بعد بیان تو کار، داشتم ویدیو میگرفتم نمیومدن دور برم شروع کنن که من راحت ویدیو بگیرم و واقعا تجربه خیلی خوبه.
اینجا بود من ندیدم. الان اومدم اینجا، بعد یه دفعه سوال کردم گفتش که اینجا نیستش، بعد بری بالای تپه. و گفتم انا همونجا بودم و من گفتن پایینه. بعد یه دفعه دیدم یکی از همسفرام اونجا بود. سیاوش اینا اینجا بود تو کلیسای همون بالا. حالا اگه بشه عکسش رو میذارم تو کانال. خب ما یه نیم ساعتی هست رسیدیم هتل، جایگیر شدیم. فقط من اینقدر سرم درد میکرد که دیگه نتونستم ویدیو بگیرم و دیگه فکر کنم دیگه ویدیو آخرم باشه دیگه واسه این سفر. این میشه قسمت آخر ویدیوی ما. خیلی ممنون که تا اینجای سفر با من بودید، ازتون متشکرم. ویدیوها رو لایک کنید، به اشتراک بذارید، کانال رو سابسکرایب کنید و بقیه ویدیوها هم ببینید. مرسی ازتون. قربون همتون.